سلام دوستان، خیلی خوش اومدیم به کانال مادرزنی. اومدیم تبریز و دیدن زیبایی‌های این شهر رو میخوایم از منظر شاعر معاصر ایران استاد شهریار شروع کنیم و سری بزنیم به زندگی نامه و سرگذشت جذاب عاشقانه ایشون. بعد از اون 5 مکان دیدنی شهر رو با هم ببینیم. این تصاویر مربوط به این ویدیو هست. اگر براتون جذابه با من همراه باشید. سید محمد حسین بهجت تبریزی اسم اصلی ایشون بوده. بعدها که وارد عرصه شعر و شاعری میشن تخلص پیدا میکنن به شهریار. خب ما تا منزل ایشون رو میبینیم، یه حیات بازتفا. من توضیحات زندگی نامه ایشون رو براتون شرح میدم. استاد شهریار یکی از شاعرای بلند آوازه معاصر ایران هستند و در شعر و ادب فارسی جایگاه ویژه‌ای رو به خودشون اختصاص دادن و همینطور که میبینین منزل ایشون تبدیل به موزه شده و برای دید عموم آزاد و رایگانه. اینجا مجموعی از آثارشون، دست نوشته ها، وسایل شخصی، وسایل خطاطی و ساز استاد که ابتدای ویدیو بود میبینید و اینکه منزل مثل اواخر حیاتشون چیدمان شده. ایشون متولد سال 1285 یعنی حدوداً 120 سال پیش در شهر تبریز بودن، توی یه خانواده پر جمعیت. پدرشون وکیل بودن و اهل ادب. بعد از اینکه مقطع سیکل رو توی مدرسه فردوسی به اتمام میرسونن میرن دارالفنون و بعد از اون وارد مدرسه طب میشن که دقیقاً موضوع عاشقانه ایشون که باعث شد اصلا ایشون شاعر بشه از اینجا شروع شد. ایشون در اوایل تحصیل رشته پزشکی عاشق دختر خانمی میشن به اسم ثریا که بعدها توی اشعارشون از ایشون به اسم پری یاد میکنن. خانم ثریا دختر فرمانده گارد احمدشاه بودن و توی روایت ها هستش که ایشون به دلایل سیاسی مجبور به ازدواج با پسرعموی رضا شاه شد به نام چراغ علی سالار و شهریار هم بعد از ازدواج ثریا از ادامه تحصیل در واقع دست کشید و رفت به نیشابور و در سال 1314 یعنی دقیقاً 90 سال پیش به خاطر بیماری به تهران اعزام شدن. توی بستر بیماری ثریا به عیادت ایشون میان و همه فکر میکنن که این اتفاقی که برای استاد شهریار افتاد در سنین بالا بود، در صورتی که ایشون خیلی همچنان جوان بودن. که این ملاقات وقتی که صورت میگیره استاد یه شعر معروفی سرودن که خب زبان زد هست. کلن اشعار فارسی یه جورایی ضرب المثل شده. مضمون این شعر این هستش که آمدی جانم به قربانت ولی حالا چرا، بی وفا حالا که من افتادم از پا چرا. بعد از بیمارستان ایشون در تهران میمونن و جالب این که از این شکست به عنوان موهبت الهی یاد میکنن که در واقع از عشق مجاز به مسیر معنویت راه پیدا میکنن. و گفته‌ها حاکی از اینه که هیچ ارتباطی بین شهریار و خانم ثریا وجود نداشته. فقط 2 نامه در سال 48 از طرف این خانم ارسال میشه و استاد شهریار هم در جواب غزل‌ها و سروده‌های خودشونو برای ایشون میفرستن و ایشون بعد از 33 سال
به شهر و دیار خودشون برمیگردن و با استقبال بی‌نظیری روبرو میشن که بعد از 1 سال با نوه عمه‌شون ازدواج میکنن. ایشون موقعی که ازدواج میکنن 48 سال داشتن و همسرشون 21 ساله بودن. من خودم فکر میکردم که ایشون تا آخر عمر ازدواج نکرده بود، ولی خب سرگذشت رو که خوندم برام جالب بود که ایشون بعد از در واقع عاشق شدنشون حدوداً 30 سال بعد ازدواج میکنه. حاصل این ازدواج 1 پسر و 2 دختر بودن و اینکه خب استاد شهریار هیچ علاقه‌ای به پزشکی نداشتن و علاقه مفرط به هنرها به خصوص شعر و موسیقی و خوشنویسی داشتن که خب به هر حال تو آثارشون مشخصه. ایشون هم خطاط بودن، به همین که یک جزء از قرآن رو در واقع توی آثارشون پیدا می‌کنیم خوشنویسی کرده بودن و ستار می نواختن، جوری که تو نواختن اشک استاد ابوالحسن صبار جاری بود و برای ساز خودشون هم حتی شعر گفته بودن. بعد از یه مدتی ساز رو هم دیگه کنار میذارن و چیز خیلی جالبی که بود، ایشون اولین شعر خودشون رو در 40 سالگی به زبان ترکی سرودن و به درخواست مادرشون یک منظومه شعر به زبان ترکی سرودن که مادرشون هم بتونن شعراشون رو بخونن. اسم این منظومه حیدر بابا سلام بود. البته ایشون قبل از 40 سالگی اشعار دیگه‌ای به زبان فارسی داشتن، یعنی عمده اشعار ایشون به زبان فارسی بوده. در نهایت که در سن 81 سالگی به دلیل مشکلات ریوی ایشون ترک کالبد میکنه و 8 سال بعد هم خانم ثریا از دنیا میره و داستان اینجا تموم میشه. البته که این عشق خیلی تاثیرگذار بود، حداقل برای فرهنگ و ادب فارسی، و اینکه امیدوارم لذت برده باشین. به بزرگترین بازار سرپوشیده جهان خیلی خوش اومدیم. مساحت این بازار حدوداً 1 کیلومتر مربع هستش که 15 سال پیش در فهرست میراث جهانی یونسکو ثبت شد و بیشتر به خاطر اینکه این شهر بر سر جاده ابریشم بوده، روزانه 1000 تا کاروان از کشورهای مختلف آسیایی، افریقایی، اروپایی از اینجا عبور می‌کردن و همین دلیل رونق خیلی خوبی داشته. و اینکه اینجا یه مجسمه هایی می‌بینید که به رنگ طلایی ساخته شده، نمادی از مشاغلی بوده که در اون سالها توی این بازار در واقع فعالیت داشتن، مثل همین فرشگی، یعنی فرش رو دوششون حمل می‌کردن برای فروش. و اینکه این بازار بالغ بر 5500 حجره داره، یعنی مغازه فروشگاه 5500 تا، 40 گونه مختلف شغل، 35 در سرا، 25 در تیمچه، 30 تا در مسجد، 20 تا در راسته و 20 تا راسته بازار، 11 تا در دالان، 5 تا حمام داشته، 12 تا مدرسه داشته که این به عنوان اصلی ترین مرکز مبادلات در زمان شناخته شده. تاریخ دقیق برای قدمت این بازار در دست نیست، ولی شواهد مبنی بر طول عمر 1000 ساله اینجا داره. و خبر دیگه این که متاسفانه 6 سال پیش بر اثر ثانویه آتش سوزی 100 تا از مغازه‌های اینجا آسیب می‌بینن. خب این یک کلیت از بازار تبریز بود که خیلی کلی بود، یعنی یک اطلاعات کلی فقط من میتونم الان در اختیارتون بذارم، چون همونطور که میبینید
بازار انقدر بزرگه که شما هر چی توش قدم بزنید و برید ته نداره. اینی که ترجیح میدم راجع به مردم تبریز و فرهنگشون در ادامه ویدیو همین که داریم این تصاویر رو میبینیم باهاتون صحبت کنم. این شهر در دسته‌بندی قومیت‌ها در مجموعه ترک زبان‌ها هستن، یعنی تبریزی عزیز به زبان ترکی صحبت میکنن، ولی خب چون زبان رسمی کشور فارسی هست در واقع میشه گفت دو زبانن، هم فارسی صحبت میکنن هم ترکی. و اینکه 5مین شهر پرجمعیت ایران هستن و در گذشته زمین لرزه های خیلی مهلکی رو به خودش دیدن. در مدت طولانی پایتخت بوده و از لحاظ سیاسی هم فراز و فرودهای زیادی رو داشته. من حقیقتا نمیخوام وارد جزئیات تاریخی بشم چون فقط یه بازار داره که 1000 سال است، ولی تجربه من از این شهر به عنوان یه مسافر این بود که بسیار مردم مهمان دوست و فهمیده‌ای دارن و شهر واقعا تمیزه. مثلا شما آشغال رو زمین نمیبینید و خیلی هم حیوان دوست هستن، مخصوصا گربه ها که اینجا واقعا دارن پادشاهی میکنن. من در تمام این مدت کسی رو ندیدم که کنار خیابون تکدیگری بکنه. دست فروش هست، دست فروشی میکنن، ولی تکدیگری، گدایی اصلا. خلاصه بخوام بگم مردم پولدار و با کلاسی هستن، خیلی خلاصه. و چیزی که خیلی اینجا عجیب بود امنیت بسیار بالاش بود. حالا تو میبینید که من چرا میگم امنیتش بالاست. یکی از 5 شهر اول امن دنیا شناخته شده و شما موقعی که توی شهر قدم میزنید کاملا حس میکنید که این شهر چه از لحاظ تاریخی و چه از لحاظ فرهنگی اصالت خودش رو حفظ کرده. و باید بگم در ایران و دنیا جزو افراد موفق و خوشنام هستن تبریزی عزیز و تو هر شغلی که وارد میشن موفقن. خب بی دلیل نیست دیگه، یه تاریخی دارن که خب هم تاجر بودن، هم صاحب فرهنگ بودن، هم صاحب تمدن بودن و خب همه اینا دست به دست هم میده که جزو افراد در واقع فرهیخته یک جامعه باشن. در انتها لازم بگم که تمام مکانهای تاریخی که ما با هم دیگه از تبریز میبینیم بیشترشون تو شعاع 1 کیلومتری از هم قرار دارن. خب امیدوارم تا اینجا از مطالب لذت برده باشیم. بریم جای بعدی رو ببینیم. خب اینجا برج ساعت هستش، همون کاخ شهرداری، یک موزه اداری مربوط به شهرداری که توسط شهردار وقت و نظارت مهندسای آلمانی در زمان رضا شاه ساخته شده، حدوداً 110 سال پیش. در حال حاضر به عنوان شهرداری مرکزی شهر تبریز شناخته میشه و مساحت این بنا حدوداً 9600 متر مربع با زیربنای 6500 متر مربع داره و در 3 طبقه که یک برج ساعت به ارتفاع 30 متر و نمای سنگ تراش خورده از بیرون هستش.
و بنا به سبک سازنده های آلمانی توی اون زمان بوده، یعنی نقشه داخلی این بنا به شکل عقاب در حال پروازه. و جالبتر این که این بنا بر روی گورستان متروکه ساخته شده و با مبلغ 250,000 تومان اون زمان، یه چیز حدود 4-5 دلار الان، و حدوداً 25 سال پیش به ثبت ملی رسید. توی این موزه هر چی که میبینید مورد استفاده کارکنان شهرداری در اون زمان بوده. یه چیز جالبی که هستش اینه که اینجا اشیا با قدمت 100 یا 200 سال مثلا یه چیز خیلی معمولی هست از نظر بازدید کننده ایرانی. مثلا توی تبریز، چون اینجا اشیایی وجود داره با تاریخ میلیون سال. حالا توی یه ویدیوی دیگه من اینو حتما براتون تولید میکنم. و خیلی جالبه که خود تبریزی‌ها الان تقریبا قریب به اتفاق اکثرشون توی انباریاشون، تو خونه‌هاشون چیزی از مادر بزرگا، پدر بزرگا براشون مونده که مثلا 100-150 سال قدمت داره. یعنی تو خونه هاشون این چیزا خیلی پره. و خیلی از شهرهای ایران که پیشینه تاریخی مثلا سنگین داره، این موضوع تو فرهنگشون هست، یعنی اشیاء قدیمی رو دارن، حالا شاید استفاده نکنن ولی دارن. انقدر زیاد دارن عتیقجات که اهدا هم میکنن. یعنی حالا تو همین ساختمون یه 2 تا اسلحه هستش، جلوتر میبینیم که اهدایی از طرف مردم بوده. و یه نکته دیگه که اکثر موزه ها توی شهر تبریز رایگانه، مثل همین موزه‌ای که الان اومدیم، اگرم که پولی باشه یه مبلغ خیلی جزئی برای حالا توریستای خارجی مثلا دیگه بخواد حد اکثر بشه 2 دلار یا 3 دلار. خب در مورد فرش تبریز خیلی گفتنی وجود داره، ولی باید بدونید که تقریبا تمام ایران با این هنر آشنایی دارن و تولید میکنن، البته با نام شهر خودشون. مثلا فرش کاشان، فرش قم، فرش تبریز و حالا شهرهای دیگه. و فرش تبریز به خاطر بافت ظریف و نقش و نگار منحصر به فرد خودش جزو اعلی‌ترین فرش‌های ایران به حساب میاد و یکی از محصولات پرتقاضا و قطعاً گران قیمت برای استفاده چه داخل چه صادرات هستش. این فرش هم که ملاحظه میکنین مورد استفاده توی همین مکان شهرداری بوده و حالا اینجا تبدیل به موزه شده دیگه، برای نمایش گذاشتن. و اینکه مشخصاتشون هم کنار فرشا هست. اگر حضوری تشریف بیارین میتونید که مشخصات دقیقشون رو کنارشون بخونین، از رج و متراژ و الیاف و دیگر مشخصاتش. مهد فرش دستباف ایرانه و فرش تبریز یکی از پیشتازان این عرصه هستش. خب توی این طبقه هرچی که میبینیم وسایل مورد استفاده خود شهرداری وقت بوده، شمدونیه و این بشقابای در واقع کار شده. و اینکه یه سری وسایل اهدایی هم هست ولی خیلی کمه و خیلی جالبه که مثلا این اشیا، این وسایل پذیرایی از مهمانه، دیس و بشقاب و خیلی میگم مثلا کلا مهمان دوستن بوده توشون. این قاشق چنگال و اینایی که میبینی اینا همه نقره است.
فنجونای چایخوری و اینا. اینا همشون برمیگرده به 110 سال 120 سال پیش دیگه، دوران قاجار. خب این رو ببینیم. این برام همینطور، یعنی قشنگ شهرداری یک جهاز کامل داشته. اینا همه نقره است، بعضیاشون برنجیه ولی بعضیاشون هم نقره است. ظروف کریستال و سماور و قوریش فکر میکنم از جنس برنج باشه، این سماور برنجی باشه، منطقه تو مشخصاتش چیزی نداده بود. و این همون دوتا اسلحه‌ای که عرض کردم اهداییه. این اسلحه مال شهردار وقت بوده و اسلحه دوم یه نفر تبریزی اهدا کرده که اینجا توی موزه، ولی اسلحه چخماخیه. خب بریم مکان دیدنی بعدی رو ببینیم، مسجد کبود. یکی از عجایب معماری گنبدی که درش از هیچ سازه‌ای استفاده نشده. سبک کاشیکاری نما سبک اسلامی هستش. توی نما همونطور که میبینید ظرافت و رنگ لاجوردی کاشیکاری و معرقایی که به کار رفته اونو به فیروزه اسلام شهرت داده. عمارت مظفریه یا همون مسجد کبود، مسجد شاه هم بهش میگفتن، حدوداً 700 سال پیش به دستور دختر جهانشاه بنا شد. مسجد سنی‌ها بوده و شیعه ها خیلی علاقه‌ای بهش نداشتن. حدوداً 200 سال پیش یک زمین لرزه اینجا اتفاق میافته که باعث میشه که آسیب زیادی به مسجد بخوره و سالها به صورت مخروبه بوده. به کمک یه عده از هنرمندا از 40 سال پیش مرمت نقش و نگارا و کتیبه ها شروع شد. سبک معماریشون به شیوه آذری هست و یک صحن بزرگ داره که پشت این صحن مسجد شبستان هست. این محلی بوده برای درس خوندن و پناه دادن به نیازمندان. این بنای آجری 2 گنبد داره، یک گنبد اصلی و یک گنبد جنوبی و کوچیکتر و صحن هم همینطوری، یک صحن بزرگتر و یک صحن کوچیکتر. و نکته جالبش اینجاست که این گنبدها درشون از هیچ سازه و ستونی استفاده نشده. یکی از دلایلی که مرمتکارا به مشکل خوردن بابت در واقع تعمیرات اینجا، چون توی زلزله بخش عمده‌اش تخریب شد و اینا مجبور شدن که اینا دوباره بخوان از نو بسازن. اما در واقع
دانششون این اجازه رو نمیداد که بدون اسکلت گنبد بسازن و این باعث شد که این زمان یه مقدار طولانی تر بشه. پشت محراب قدیمی قسمتی هستش که به یک سرداب کوچیک ختم میشه که با کفپوش و دیوارهای مرمرین تزیین شده بود. محل دفن جهانشاه و همسرشون خاتون بیگم بود. بعد از زلزله اونجا هر چی که بوده به تاراج میره، حتی اون سنگ‌های مرمر. خب اینم از مسجد کبود. اگر توی کشوری که زندگی میکنید یا شهری که هستید بنای گنبدی شکل میشناسین که بدون سازه ساخته شده، خوشحال میشم این پایین برای من بنویسین. بریم جای بعدی. خونه یک تاجر تبریزیه. بریم ببینیم. خانه حیدرزاده عمارت تاریخی در محله مقصودیه شهر تبریز هستش. این محله مقصودیه یه منطقه توی مرکز شهر که اکثر بناهای تاریخی و موزه ها توی این محله، یعنی محله اصیل شهر تبریزه. اینجا الان شده مرکز اطلاع رسانی گردشگری استان آذربایجان شرق. این کاربریش تغییر پیدا کرده و این خونه متعلق به یک تاجر بوده در گذشته که وقف موزه و بحث میراث فرهنگی شده. یک چیز جالبی که توی معماری این بناهایی که من تا اینجا دیدم توی خونه های تبریز بوده، بخش حوضخونه شد. یعنی یه مکانی توی زیرزمین خونه که یه حوض کوچیک وسطش با فواره‌های کوچیک، یه فضای آرام بخش و این دیواره ها با کاشی‌های رنگی خیلی جذاب بخشی از معماریشون رو نشون میده که خیلی هم زیباست. هیچ سند تاریخی مبنی بر زمان دقیق ساخت این بنا وجود نداره، ولی تحقیقات نشون میده که این بنا حدوداً 250 سال پیش توسط حاج حبیب لک ساخته شده.
یکی از قشنگترین قسمت این بنا پنجره‌های چوبی حکاکی شده هستش که با شیشه‌های رنگی تزیین شده که خب یه جلوه دیگه به ساختمون میده و دالون‌هایی که اتاقا رو به هم وصل میکنن و اینجا قشنگترین جاش اتاق شاهنشینه که خب یه تراس خیلی بزرگ داره و ویو خیلی قشنگی نسبت به حیاط و کوچه داره. خب مرمت اینجا حدوداً 20 سال پیش انجام شده و به شکل امروزی در اومده و اینکه شما اگر که به شهر تبریز تشریف بیارین بهتره که اینجا مراجعه کنید برای اینکه بدونید مکانهای دیدنی شهر تبریز دقیقاً کجا هست. اینجا راهنماییتون میکنم، مرکز اطلاع رسانیه. خب این بنا رو هم دیدیم، لذت بردیم. بریم جای بعدی، دریاچه الگلی. بریم الگلی رو ببینیم. اینجا یه میدونگاهیه، اینجا هم رستورانای بغل الگلیه. میریم که از در ورودیش وارد بشیم. خب رسیدیم دریاچه الگلی یا همون شاهگلی. حدوداً 7 کیلومتری مرکز شهر تبریز هستش و زمان احداثش برمیگرده به 700 سال پیش
و از 200 سال پیش به اینور گسترش پیدا کرد و از اون زمان مکانی برای گردشگری سلطنتی و درباریان در اومده و در زمان پهلوی حدوداً 80-90 سال پیش به شهرداری برای استفاده عموم واگذار شد. الگولی در واقع یک دریاچه‌ای هستش به عمق 12 متر که توی محوطه‌اش قایقرانی میکنن و اطرافش هم مسافرخونه و هتل و غذاخوری و کافی شاپ و لونا-پارک و همه جور امکانات تفریحی و رفاهی وجود داره. تو مرکز این دریاچه یک عمارتی هست که به کاخ الگولی هم مشهوره. قبلا یک طبقه خشتی بوده ولی حدوداً 80 سال پیش اونو تخریب میکنن، دوباره یک عمارت 8 ضلعی جدید میسازن. این مدت بهتر همون علیه علیه یکی از دلایلی که من روی این قسمت از ویدیو زیاد صحبت نکردم این بودش که دلم میخواد شما هم صدای مردم رو بشنوید و صدای خنده هاشون، صدای شادیشون، اینکه با هم حرف میزدن و واقعا مردم ایران منهای یه سری خصوصیات اخلاقی مثبتی که دارن، این شاد بودن همیشه درشون بوده و هنوز هم هست با توجه به تمام مسائلی که ممکنه داشته باشن، چون شادی کردن توی فرهنگشونه، یعنی از سالهای دور جزو آیینشون بوده، اصلا نمیدونستن غم چیه و در سال روزای خیلی زیادی رو جشن میگرفتن. انتهای این پارک یه سری مجسمه هست که اساطیر و بزرگان شهر تبریز هستن، حالا از شاعران و در واقع فیلسوف و حالا هر کسی که یک نقشی در فرهنگ و تمدن داشته. اما توی این مشاهیر من چشمم خورد به یه مجسمه یکی از شاعرای ایران که من خیلی دوستشون دارم، از شاعرای معاصر هستن، خانم پروین اعتصامی.
ایشون یک شعری دارن که خیلی این شعر واقعا ضرب المثله. ما خیلی ضرب المثل زیاد داریم ولی من شعر ایشون رو خیلی دوست دارم. کلا به اشعار ایشون شخصا علاقه‌مندم. Tamam da. اشکال نداره. چیه؟ واقعا نگاه کنید ببینید، اصلا من شهر ندیدم که همه جا یک اثری از هنر وجود داره. یعنی پارکی هم که اومدن اینجا مجسمه درست کردن، یه سری مجسمه اون وسط هستش که من فقط فکر کنم معنی یکیشو متوجه شدم، اونم شکل پورتال بود، بقیه رو معنیشو نفهمیدم هرچی نگاه کردم. حالا تبریزی عزیز اگه این ویدیو رو میبینن توضیحی راجع به اینا وجود داره ممنون میشم این پایین بنویسم. و اینکه میخواستم راجع به اون شعر خانم پروین اعتصامی صحبت کنم. یک شعری دارن به این مضمون که گرگ گر مرا شیر دهد میش من است، بیگانه گر وفا کند کیش من است. این ویدیو رو چون ممکنه کسایی ببینن که فارسی زبان نباشن من اینو معنی میکنم. اگر شما تو شهر یا کشورتون با این مضمون ضرب المثلی دارید خیلی خوشحال میشم این پایین بنویسید. معنیش این میشه که اگر یک گرگ به من شیر بده، به من غذا بده، اون میشه حیوان خونگی من، و اگر یه بیگانه خدمتی به من بکنه، به من مهربونی بکنه، اون میشه از خانواده من. و اون بند خونی اهمیت نداره توی این که ما با هم پیوندی داشته باشیم. و خیلی خیلی اشعار قشنگی دارن ایشون. این موضوع الان اینجا ضرب المثله برای کسی که در واقع محبتی میکنه و شما باید در مقابلش قدر شناس باشید. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو با من بودین. بهتون پیشنهاد میکنم که ویدیو بعدی رو اصلا از دست ندین، چون میخوایم بریم یک فسیل 4 میلیون ساله ببینیم و یک روستای 7000 ساله. یعنی هر چی ما تو این شهر قدم میزنیم همه چی عجیب غریب تر میشه. به هر حال امیدوارم که لذت برده باشیم. خدا نگهدار.